سلام مانده نباشین، خستام نباشین، زلام نباشین. و گزارش ویژه عید مبارک ما خوش آمدین. حالا دیگه این حالا پیش شما سوال خلق میشه که 3 روز عید کلان تمام شد یا عید قربان، روز 4مش هم گزارش عید مبارک گفتی، حالا در روز 5م چرا میگی گزارش عید مبارک؟ به دلیل از این که من که امروز مایک و کامرا را گرفتم برآمدم از خانه، آمدیم دفتر، باز مایک و کامرا را گرفتیم راستی گالا باش سرچپن شهر خب آمدیم و شهر و بازار که من دیدم باور بکنین که 95% عید است. یکی و خلاص یک 5% اگر کسی این طرف و طرف در کار و وظیفه باشد دیگه 95% هنوزم عید کرده. حالا هوای شهر اینمی قسم است، اما یک تعداد دیگه یا مریض بوده در 3 روز عید نتونسته این طرف برای عیدی کردن، یک تعداد دیگه در کار و وظیفه بوده، مثلا دکتر صاحبای ما که نوکری می باشن در روزهای عید، اونا دیگه آل عید میکنن در روز 5 و 6. ما هم امروز عید مبارک گفتیم، چند جای تصمیم داریم که بریم، اما این که به کجاها میریم یه امور نمیگم، فقط شما ببینین. آمدم در جای گزارش خدا شروع کردم که یک طرفم کوه آسمایی است، یک طرفم هم کوه شیر دروازه و سرم هم برج و سینمای پابیل به خوبی دیده میشه. همین مای مقبول خوشم آمد، تصویر شاد از طرف برتان گرفته. حالا هوای شهر باز خودتان هم ببینیم. یک جای میریم. یعنی از سالهای گذشته کرده بیشتر خانواده قربانی کرده بودند ماشاءالله. توی ماشین کاکایم بودی جا آمده بودم. اوه بیشکت است والا. صد سر کچولرم در میت زدیم. دیگه چی شد بچه؟ قضیه که گپ خوب است؟ حافظ جان عزیز، اول برای دیگه تبریک میگم برای کل دوستای ما که اینجا تماشا دارن، برای خانواده. مرا که دم بغل نگیری هیچ تو سرسری خوشم نمیاد. باش تو که اول نمیش آزاده رو ببینیم که بیجا منتظر ما استاد بود. السلام علیکم. ایام شریف داخل جا غازیا، عیدت مبارک. عید گذشته بگویم نگویم ما بچه. والا افروز است عید ما. عید قربان افروز است. عید قربان افروز است. ان شاء الله. قربان سرت. بیشتر من شروع گزارشم گفتم که امی یک تعداد کسا مصروف بوده و نتونسته که گپایم تکراری نشم. منتها به گفته خودت یک تعداد دیدم 7 روز میگه. 7 روز میگه. بله عید قربان اصلا 7 روز است. قربانی هم تا روز 7 میشه که آدم قربانی کنه و بر رضای خدا قبول میشه. قربان سرت. نام تا نگفتی؟ نام هیبت الله هستم، از شهر کابل هستم. به شک. خانه کجاست؟ خانه شاشهید است. شاشهید است. بله شاشهید است. کجاها مانده است پیشت که دی نکرده باشی که امروز میری دیگه اون؟ ما والا فیزیان کل جای دی کردن رفتیم. ما فقط اینجا دکانم است دیگه، به خاطر دکان آمدیم. روز دیگه بازش بکنیم. خب به خاطر از اینکه ذخیره خلاص شد. ذخیره خلاص شد دیگه. حتما دیگه حالا این از این معلوم میشه که اینا چاش دست هنوز دکان آواز نکردی. چیز ذخیره بوده که مصرف کردی. یک چیز بوده که وام رفت دیگه مجبور دیگه پیدا کنیم. و چیز دیگه ای که امروز یک چند ساعت کار کنی پس جیبت پر شه بری. بریم پس بخیر. اما تو تفروز است. قربان سرت. تشکر از اینکه منتظر ما استاد بودی. یگان ما گزارشای ما رو میبینی. 100% ما یکی از علاقه‌مندای هستم، همیشه در برنامه‌تون تعقیب میکنم دیگه. خیلی دوستم داریم، افتخار وطن ماستی. با عزت باشی. شکر که شما و جوانا را داریم. قربان سرت. خوشحال شدم. با عزت باشی. برو قربان سرت شم، برو به طرف کاروبار. سلام علیک. بیا خیلی دیگه کمت یک مبارک. السلام علیکم. حافظ جان عیدتان مبارک. داخل آجیا و غازی نماز قربانی‌ها قبول باشه. همه چیز قبول و مقبول خیراتیست باشه ان شاء الله. خوب هستین سر؟ صحت مبارک. عید بخیر گذشته میره تو بگویم دیگه. الحمدلله احسان پروردگار است. شکر الحمدلله. خوب سپری میگرده، مگر بعض خانواده از عید بسیار خوب مستفید شدن و استفاده خوب کردن و بعضا بیچاره ها هستن، مسکین ها هستن که برشان تاسف میکنیم. بسیار جای از فقر و بیچارگی همیشه گفتیم که انشالله همه این گپا حل شود
یک چیز یک تفاوتی که بسیار زیاد برای یعنی مهم بوده، یک تفاوت را که نسبت به دیگه ایداد دیدی چی بوده در عید؟ البته الحمدلله ما خو اتو در خانه دوستا که رفتم یک تفاوت عظیمشان همی دیدم که یعنی از سالهای گذشته کرده بیشتر خانواده قربانی کرده بودن ماشاءالله. قربانی کرده. این همیش گپ خوبه. این همی جای بسیار در خانه که ماها 1 کیلو گوشت نمیرد، حالا یک که بمیده را یک 3-4 کیلو هست. الحمدلله. قربان سر. خوش شدیم. با عزت باشید. تشکر. سرفراز باشید. سلامت باشید. تشکر. خوشحال شدم. السلام علیکم. ایام شریف. عیدتان مبارک. ایام شریف. داخل حاجی غازی طاعت عبادت خیرت است ان شاء الله. بخیر هستید. شکر. والله همین خوش آمد که همین دسماله که چقدر مقبول هم دارید. والله خصوصا خوب هستید؟ حتما ایدی کدن میرید. چند جای مانده؟ والا جا مانده خو یک جای آخر است میریم اونجا بعد خانه طرف دکان میریم. خب صحیح. یک چیز دیگه، همین ایدی رفتن یا ایدی کدن که میریم خانه دوستا و رفیقا با بایسکل مزه میته، با موتورسایکل، با موتر، با کدامش؟ والا در این شرایط بایسکل و موتورسیکل بسیار خوب است. خوب است؟ چرا؟ به خاطر که مشکل نیست رابندانی گپا بسیار با صورت آدم گفتی همون چی مرمی وار از هر جای میبره. پیاده رو از پس اما مرمی واره نه. نه متوسط هم تو باشه. به خاطر از اینکه اگه بری بارک میشه اما موتورسیکل یک جای پیدا میشه که آدم برای زود خدا برسه. بخیر باشید. برید قربان سرتان شم. برید. با عزت باشید. همچنان. با امان خدا. داخل حاجی غازی ها ایام شریف عیدت مبارک. داخل حاجی غازی ها خوب هستی؟ چی کردی حالیت کردی؟ نه تو یک رقم چوک زده میری. چند روز عید کردی؟ 3 روز. بشکت است آفرین. کجا روانه هستی بیادر؟ میریم خانه میریم. خانه میری؟ کجا بودی؟ اینجا آمدم با توی بچه کاکایم بود، توی بچه کاکایم بود اینجا آمده بودم. بشکت است والا خی پلو مست بودی؟ پلو مست بوده. از کدام ولایت هستی؟ از ولایت پنشیر. بشک به خدا از یک جای کمیال نامش گرفتی تر تازه شدیم. به خاطر طبیعت و آب و هوایش هم هواش. دیگه تو از پنشیر هستی. امک هستی دیگه؟ دیگه. امک؟ دیگه امک هستی. خب از کدام منطقیش هستی؟ از منطقی نولاوه. والا بشک. گمش کو. زندگی در قره‌باغ، شمالی قره‌باغ زندگی میکنیم. خب اونجا زندگی میکنی. امی چند ولایت ما که سرسبز است، یکیش پنشیر، همی هر منطقهش که باشه دیگه جانانه است. جانانه است. دامش که با جانانه است. خب حالا توی تیر شد یا نشده؟ توی تیر شد خلاص دیگه میریم خانه دیگه. پلاو تنها خوردی؟ نه بیا دیگه مطرح میبندم. هتل دیگه باشه یک شوخی کنم. همین آدم که دیر وقت بعد پلاو بخوره نه مثل ما مثل خودت اونم یک ایدش دوید میشه. دید میشه دیگه. حال توی خلاشت میری بخیر پس قره‌باغ میری. قربان سرت. خیبرو که هفته یک ذره یک تنتر میشه که اینی شاهزاده مریض نشه. ان شاء الله باز ما شما خواد دیدیم. خیر خدا بده. که ما میمان میشی؟ بخیر باشید. بیا که بریم بیا تمی یک چای خودت من. بخیر باشید. توی از کی بود؟ توی بچه کاکایم بود. والا بشک به خدا. ما معلوم میشه که خوب هم تو گرنگ هم هستی که خوب چرب خوردی. چرب خوردیم رفتیم. برو قربان سرت. بخیر باشی. چی کردی او بدر اینجا یک اینمی سر پل آرتل یک وضعیت است. حالا ما کمک وقت آمدم به دلیل از اینکه یک ساعت ما خوب نیست. هفته گفتم تندتر نشه. اینجا دیگه تصویرها را شما شاید دیده باشین. موتورسایکل دوانی است، اسب دوانی است، اسب کرا میتن، موتورسایکل کرا میتن، میوه است، تربوز است، خربوزه است. میوه دیگه که گفتم شاملش خود دو تاش میشه در چشمم خورد. دیگه بیادر بولانی است، چپس است، پکوره است. خلاصت همون قصه شیر مرغ جان آدم است. یکی و خلاص. اما ما در عید پنجم عید اینجا آمدیم. بیانه کجاست یا شاهزاده؟ سلام علیکم حفیظ جان. انشاءالله ایام شریف داخل حاجی غازی. عیدت مبارک. امید نگو گذشته. مانده. خب چهارم پنجم دیگه حفیظ جان جوری 300 ما. پنجم است. غلط کردی و بدر دست کم پیسه آمده حساب کردی بیادر کل والا مدرسه حفیظ جان آدم از اول که تو بند است امتحان میالی. نامت یادم رفته. نام طوفان. دمی طوفان کردی نکردی یکی و خلاص. خدا را شکر بود آب بعد نبود طوفان بود خود اگر نبود طوفان صحیح آمدید.
طوفان عید چیز ایده خورد آه با طوفان قوی ایده بود خورد یا؟ نمیرسید نه ایده خورد خوبش بود آه. ایده قربان دیگه چه آه ایده یک ذره یک مزه نبود مزه نبود. نه والا. خب از خودتان کراچی چپس است نه؟ کراچی چپس برگر بولانی کلش دیگه میشه اوه تو باش ولا نشد به خدا یک رقم دل معو شد. بچه دلت دیگه تصویرت خوب است خراب است مسئله شکم است. سعی کن تو چپس سعی کن که همه تو یک چپس مزه‌دار من دکتر گفتم که به خاطر دوا میخورم یک چند وقت چیزا دست نزنی مگه اینا رو ببینین من باز بدپریزی کردم حالا از گپ چیست از بس که گشنه شدیم و این گپای موجمان خب اون رو یک مستقیم الا کردم مامان که این تصویرش ببینیم که چی یک چپسی هست نمیشه از میزیر دکان بخری برام ها هیچ امکان نداره خب ولی بیش حد بخدا چی یک چپس است کچولی وطنی صاحب افیز جان سرخ است بشکر دمی چند روز از این روز اول تا چهارمش که امروز خب پنجمش است دمی 4 روزش جان چند سیر کچالو چپس شد و رفت بیادر پشت کارش خدا رو شکر افیز جان یک 100 سیر کچولو رو زدیم 100 سیر کچالو 100 سیر کچولو دمی 4 روز اید دمی 4 روزی بشکر تصالح الحمدلله خوب بود بازار خو مگن دل خوش نباشه دیگه نه من یک چیز دیگه برات میگم همین دل خوش شد دیگه بارا یک طرف وان چی میکنی والا دل خوش خوب درست است پیسه اگر تشویش موتر. کنیم خوب جان. زیاد است اما میگم در روز عید یک طرف وان فکر طرف کار بار بی یک چهار بابا فامیل چهار خدا رو شکر دوری کار کردیم ها خب پیسه موتر خانه کلش شکر است کارم بود الحمدلله پیسه موتر خانه کلش جور کردی الحمدلله صدقه تو آش. آدم او بچه اولی اتیاگام دیگر قفقه خونی کلش میکنه برا. اینو بین از همین کسایی که میگه کار نیست یک تا آدمی هست که میگه خانه موتر همه چیز شکر است همه چیز شکر 100 سیر کچولو رو دمید زدیم دیگه چی شب بچه قضیه که گپ خوب است نه خب باز که از 100 سیر یک چیز در بغلات افتاد الحمدلله خود دیگه حفیظ جان فهمیدی خود مفت خونه دادیم کچولو یعنی اینجا اما تو گود بود بچه روز اول شاهدن هنوزم یک دو بوجیش مانده هنوز نیش از ما نیست از ما بغل بود خلاص شده شکر بیشک است چپس و برگر میاد دیگه از 10 روپیه و 20 روپیه تا 100 روپیه مردم 10 روپیه 20 روپیه نظر با جیب مردم دیگه ما در خدمت مردم ما را خوشحال چای صبح خورده با عزت باشی قربان سرت بخیر بخیر باشی السلام علیکم خوب است بخیر هستی زکی بدارم از که گپ میزنیم اوه درست بیاین چرا نه هزار دفعه ما کمره ما روشن است باش که ما خیلی رقم گپ بزنیم باش که کمره ما اونجاست ما کمره ما روشن است زکی جان یکی از ورزشکارای بسیار مشهور ما یکی از بچهای بسیار اجتماعی خندرویی که من همیشه دیدم هیچ وقت همین تو نبوده که لبخند نبوده باشه در لبایش من دوستش دارم ولی همین دفعه اول از فکر میکنم که ما از طریق تلفن صحبت میکنیم با هم و اینجا یکی از دوستایشان کی بود خدا معرفی هم نکرد چی تان میشه برادرم است خب برادرتان از بشک خیلی شما اینجا استاد باشین همگی زکی جان شما را دیدن من نمیفهم که شما اول خو داخل حاجی و غازی عیدتان مبارک باشه زکی جان اسکرایپر که من اشتباه نکردم امروز یک ذره ساعت ما خوب نیست ببخشید دیگه عیدت مبارک داخل حاجی و غازی باش که ما ساوندم داشته باشم برای بینندای ما مهربانی حافظ جان عزیز اول برای عید تبریک میگم برای کل دوستای ما که اینجا تماشا داره برای خانواده باور به خدا که همیشه بر دعا میکنم من در البرتای کانادا زندگی میکنم همیشه برنامه تاکید میکنم بر دعا میکنم برای خودت و خودت دیگه نام خدا شیر هستی جگر هستی همیشه بر دعا میکنم و همیشه همینجا افغانا خودت بشناسن اگر بخیر داینده کامل آمدم انشاءالله بر هر نوع توفه هر نوع شما ما آماده است این همین گپکای خودت بر ما توفه است این گپایت بر ما توفه است نگفتی که عید چه رقم گذاشته و در کانادا در کانادا خوب است بد نیست اما به افغانستان نمیرسه لالا فیزیکی چیز به افغانستان نمیرسه یک سرزمین دیگه امور کم که دوستا که اینجا مصاحبه میکنن امیر کم ما امور کم شکایت ها داریم اما به وطن نمیرسه این کوچه که شما استاد هستید یعنی ما را انرژی میکنن خداوند بخیر روزگار خوب بسازم بخیر پس بیاییم همین جلو پوسه که کابل بریم بخیر
قربان سرت بخیر باشی. بسیار زیاد تشکر. ما خب بیادر امروز هم عید مبارک گفتیم. امروز هم هنوز امید است. دمیشار بازار دیدیم فرصتیست گفتیم. امروز امید است روز پنجم است. ما در قسمت پل آرتل هستیم. بینندای ما میبینن شما را، ما هم خوبتر میبینیم. خوشحال شدم که امروز صحبت کردم. تشکر از این برادرم هم که تلفن آورد، از زکی جان اسکرایپر، یکی از همون ورزشکارای بسیار همون نازدانه و دوست داشتنی ما. گپی است که ما اولین بار صحبت کردیم اینجا در گزارش رفیق ما تلفن آورد. ما هم خواستیم گفتیم اما تو دم کامرا اگید مبارکی بکنیم، ما کامرا رو هم خاموش نکردیم. اما تو بخیر باشی، از خداوند برات همیشه خوشی، سلامتی و با عزت باقی باشی. بسیار زیاد تشکر. قربان محبتت. اینای برادرم هم چیز گفتنی داره؟ سلام پس جان، خوب هستی؟ بخیر هستی؟ شریف. بسیار تشکر. قبول. تو یک دفعه بگه که ایدت اوت خماج گرفتی ما را ماج ندادی. قربان سرت. گرمی و ترک کردیم. قربان سرت. اینا زکی جان دیگه گپای ما خودت میبینه. خداحافظ زکی جان، ان شاء الله باز خواهد دیدیم. قربان سرت. با عزت باشی. بسیار زیاد تشکر. پیشتر گفتم نام خدا خروار میوه هم اینجاست. میو رقم نمیشه. بیا کی بغل کشی کنیم. یعنی مرا که دم بغل نگیری هیچ تو سرسری خوشم نمیاد. بغل تو هم که پر نشد که مهر محبت زیاد شوه نه. قربان سرت. عید مبارکی کردیم. عید گذشته بگیم یا عید چه رقم شد؟ نه عید گذشته. هر روزت که جان جور بود اونم عیده. ای خو صحیح. اما حالا یک چیز دیگه بگو. چند تا عید دم پیش چشم تیر شده باشه؟ والا دیگه تقریبا یک 80 یا 90 عید تیر شده باشه. عید خرد چند روز است؟ عید کلان چند روز است؟ که این حال شما قد سابقه به ما بفهم که او وقت چی گپ بوده؟ والا دیگه در این حکومت فعلا در این شرایط همون سه روز است دیگه قانونیش. سه که از طرف پروردگار بیادر آمده اونمون سه روز است دیگه. باز مردمایی هست بیادر که 5 روز 6 روز دیگه خودش برای خود عید تعیین میکنه دیگه. برای ما چیز گفتن من چی میگم؟ من میگم درست کشور ما، مردم ما از که اقتصادش ضعیف است، روزگارها خوب نیست، بیاییم که با استفاده از این روزا حداقل فکرها را خود جور کنیم. یک بهانه شوه که عید از بیادرم خوش شوم اینجا. این خوب گپ است. این اولش بیادر باز مردم هاست نه اینجا روز خود بیگاه میکنه، تب خود خوشتر میکنه. ما می اینجا آمدیم بیادر سندی مردم دیدم عید ما خوبش تر میشه، هم چهارپا بیادر با فامیل پیدا میکنیم. این همی است که از ما دیگه نسبت به مردم از ما دو عید است. یکی جسات تب ما خوشتر میشه، یکی چهارپا پیدا میکنیم با فامیل. اینم بازازدگاه کده فایده تو زیاد هست. بالکل مزمون خاطر گفتم که از ما دو عیده. قربان سرت. به شکت خدا دو عید تا ده عید بسازه. حال خربوزه و تربوز دمی 3 روز چه آورده بودی؟ دمی 3 روز که تقریبا یک 100 سیر آورده بود. حالا چه قش مانده باشه؟ یارا در حدود یک 40 سیرش مانده. 60 سیر رفته دیگه. 60 سیر رفت. شکر. این میرم کار دارم که اینا شما هم خوش شین، ما هم خوش شوم. عید مبارکی هم کردیم، از کار خودم خوب گفت. ما خیلی ما قرار کار داریم. ما هم می‌خوایم که از این طرف تو چاق بریم طرف دفتر. خداوند همیشه شما را خوش داشته باشه که مشکلات مردم هم قدر به گوش رسانه‌ها میرسونین و دائم بدر از حال احوال مردم هم با خبر میباشین. خداوند همیشه خوش داشته باشه. خدا قبول کنه. بسیار تشکر. خوشحال باشید. کل گپ حل از دیگه می که سودای خوب بوده، روز خوب بوده، دیگه هیچ کال سودا هم نکنی. به نظر من هم صحیح است. بس نه مگه تو نه سودا کنی ان شاء الله. بخیر باشید. بسیار تشکر. قربان سر. یک وقت شام شه کوشش میکنیم که همیشه همراه چای درویس چپیت نکنه. همراه چای یک کمی چهارمغز و بادام از اینا میگیریم دیگه. شوق از اون نمیخوریم نه از دیگه ان ما تو قسم میکنیم. خسته نباشین، ماندام نباشین.
ما دیگه به دلیل از اینکه من دکترم گفته دم هفته ها نگرد کوشش کو یگان سایه را گیر کنیم. ما آمدم گفتم بیا دیگه خیلی بریم به دیدن یک برادر بزرگوار ما، یک شاهزاده آدم، یک اجتماعی آدم، یک عید مبارکی هم بکنیم و گپی است که بعد از چند ساله به وطن خود رسانده. ای که چقدر گپ که خود آورده، ای که چه گپایی به ما میگه و یک طرف و دیگه ای که ما خو یک عید مبارکی پشت صحنه داشتیم، اما یک عید مبارکی حالا از جای ما استاد نمیشیم و تا اینما تو یک عید مبارکی هم میکنیم. صحیح است؟ ایام شریف داخل از جای غازی عید مبارک بخیر هستی؟ ان شاء الله قربانی ها قبول شد. عید مبارک. همچنان عید قربانی است دیگه. عید برای شما، برای دوستای همکار تکنیکی، برای تمام کسایی که ما را بیننده هستند، صمیم قلب برشان تبریک و تهنیت عرض میکنم. بسیار زیاد تشکر. گپ دایی است که من پیشتر باید نام مهمان ما را میگفتم که من یادم رفت. محمد جان رامکی از امی فامیلای رامکی که زیادترشان به خاطر از اینکه یک منطقه در غزنی به نام رامک است. اما تو بله دیگه یعنی که از همه غزنی هستن. باز مردم غزنی غزنی باستان باز کسایی که از غزنی است کل ولایت ها هم زبانایشان شیرین از مدد دارد. مگم یک چیزی که بسیار خوشم میاد، این چهره قدر شیرین میگن این مردم، اینقدر شیرین میگن که ما یک تا لذت میبرم و کیف میکنم. رامکی گفتم، فرهاد جان رامکی از یکی از گرداننده خوب ما، برادر ما، عبدالله جان رامکی که او هم بیرون از افغانستان زندگی میکنن و محمد جان رامکی که بعد از وقتها به وطن آمده. این خوب شد که بیادر ما خودت هم دیدیم دایی نصیب قسمت بودم و ماشاءالله که چه خوب یک پیران توبانه. اما تو شیک و چاکلیتی هم برات جور کردن یا خودت از اون طرفا خب چوب پیدا کردی؟ نه حافظ جان، خدا را هزار بار شکر میکنم که اینجا ما تقریبا نصف فامیل ما در اینجا است، نصفش در اوج است دیگه. پیش از اینکه اینجا بیایم الحمدلله بیادرزاده و خورزاده را خداوند کم نکنه دیگه برام تدابیر گرفتن، خصوصا ما دیگه تو شوق داشتم واقعا که در روزایی در اینجا سپری بکنم همراه فامیل، همراه دوستا و همراه کسایی که هموطنای خدا ببینم دیگه. کالا و لباس اینا رو والا جور کردن حافظ جان، هیچ خبر نبودیم واقعیت. اینجا دیگه ما یک رقم ماررق زد به خاطر از اینکه به ما کی جور میکنه، ما غیر خود ما بدهیم به خود ما بیادر برسیم. مگم خوشا به حالت خوی نمیم یک محبت است. به نظر من میم یک دوست داشتن از که خودت دوست دارن بیادرن از پای خود در کابل نرسیده به کل چیز دیگه سر جایش بود. واقعا تمام چیز پیش از پیش آمادگی گرفتن. ما که آمدم دیگه لباس خو اینجا می فرهنگ ماست، یکی واقعا راحت هم است به خاطر که می شیشتن با لباس افغانی و یا در خانه بسیار راحت می باشه. پیزانه گفتی از مادر گفت آدم سرد ایسو میره اوسو میره. اگر نگه مسئله پدلون یا خنقاق شد دیگه جنجال تو با تنگ می باشه دیگه. ما خود در اتریش هم حافظ جان روزایی که در خانه می باشم، مثلا روزای یک شنبه کروندکم پیرانتونبانو بند هستم دیگه، اونجا میپوشم وطنی. امروز یک اولی دارم، اونجا چمنکا هست، امروز اولی میگردم و می پیرانتوبانم میپوشم. و روزای عید و روزایی هم که بفهمیم که رخصتی هسته، یعنی یک دیدن دوستا اینا که میریم، باز من لباسا که آقای افغانی میپوشم. برو شکر که حداقل اگر دیگه چیزا شاید فراموش شد ولی همین پیرانتومان وطنی ما خود یادت نرفته. نه محمد جان بیادر چقدر گپ آوردی از اتریش. حالا اگه من سر هر کدامش سوال پرسان بکنم شاید که یک 20 تا سوال باشه، اما یک کلی اما تو خودت بگو که در اتریش چی گپ هست، افغانای ما در چی وضعیت، در چی حال روز، که یک کمک تو خوشیم از این وضعیت‌های خوبش. البته حافظ جان مهمترینش این است که ما خدا را هزار بار شکر میکنم این نسل نوی که فعلا به عرصه پا گذاشتن الحمدلله در تمام جای، چه در اتریش چه در کشورهای اروپایی دیگه، چرا من یک کاسب هستم در تمام کشورهای اروپایی میرم به خاطر مال خریدن. افغانا رو میبینم الحمدلله بسیار، خصوصا این نسل جوانه بسیار خوب رشد میکنن. گفتی آلمانا انتگریت میشن، زبان بسیار خوب یاد میگیرن. افغانای ما از دیگه مردم که در کجا من میبینم، چرا من یک دکاندار هستم، افغانا رو میبینم در کار کاسبی الحمدلله بسیار زیاد خوب هستن. قبلا اکثریت مثل که حتما کلگی شنیده دیگه
دیگه این گپا که افغانا و خارجا میرفتن دمی سوسیال و این گپا پیسه از دولت میگرفتن، اما این نسل نو ما که میان حفیظ جان دوجا همگیشون الحمدلله کاسب هستن، زود در دولت مدغم میشن، جوانای تحصیل کرده هستن، در داخل وزارت های کاری اتریش مدغم شدن، 1 سال یا چقدر همین زبان میخوانن. یک پروگرام به حساب آلمانی دارن، C1 میگن، C1 به حساب C1 اونمو رو که خلاص کردن 3 سمستر است، بعد از او میتونن که آلمانی رو به نحو درستش صحبت کنن و گرامری گپ بزنن، دیگه میتونن در اداره دولتی در جا کار بکنن. و اکثریت افغانای الحمدلله در این مغازه و یا بسیار زیاد هستن، در شرکت های دولتی، در جای بانک ها، الحمدلله هر جایی که میره دیگه افغانا رو آدم میبینه. دیگه این یکی از دستاوردهای خوب هستن. شکر. چه خوب یک گپ برای ما گفت محمد جان، ای که ما اگر در دیگه کشورها پاسپورت های ما را یک رقم چک میکنن، اگر در بعضی کشورها ما را تحویل نمیگیرن، تو یگان گپکاست نه که افغانان اون تو کرده. خب در هر جای خوبم است و ناخوبم است، ما مطلق بد گفته نمیتونیم، مطلق خوب گفته نمیتونیم. اما این کلان دستاورد است که حداقل یک فرصت، یک چانس، یک چیز برای ما هست که مثلا ما در ادارات دولتی کشور دیگه کار میکنیم. این گپ خرد نیست. وقتی نام از افغانستان میبرن این قدر گپای منفی است. نه بله چاق ما ساخت جای به جای گپ. یک. بله. دوم، چند سال بعد آمد یه در باش که ما بیخی یادم رفت اول وقت پرسار میکرد. ما خود تقریبا در آخرای 2008 رفتیم، تقریبا 2008 تا حال را تقریبا 16-17 سال میشه در اتریش رفتیم و واقعیتش به خاطر پدر و مادر خواهر برادرها هم اینجا هستن. دیگه هر سال تقریبا 1 سال بعد 2 سال بعد حتما میایم. این دفعه دیگه تقریبا 3 سال شد که نامده بودم. دفعه دیر شد. یک کم دیر شد. به خاطر ما اونجا یک باز اگر وقت بود قسم میکنیم ارتباط می گلکاری داشتم. یک چیزی که از محمد جان خوشم آمد، باش کال براتون بگم. خب یک چیزی که خوشم آمد اونمو فرهنگای وطنی، همون گپکای چاکلیتی وطنی را یا از یاد نبرده. بیایم کمی کار کنیم به خدا. این بسیار گپ خوب است. و بعضی کسا یک رفیق ما خداوند او خو تولد در اونجا شده بود، نمیفهم از کجا آمده بودم شوله خوردیم که گفته بود نه بچه از کجا، امریکا بود نه که امریکا بود یا آلمان بود، شاید او را در صفحات اجتماعی دیده باشیم. اما به این معنا نیست که ما حالا سر از او گپ بزنم، اما سخت است که بیچاره هنوز هم با اون مشکلات دست پنجه در میکرد. چقدر گفت شعله خوردیم، پالتی کردیم، نه بسیار چیزا. اما محمد جان خب اعتراض که رفت آمد میکنه، گناه از او نبود، یعنی گفتم اونو رقم باز میشه، او خود تولدش در اونجا شده بود. آفرینت بیادر. این گپ دیگر هم به ما بود که در وطن دید بودی، این حال تفاوتی ایده که مثلا در اتریش می باشی، در وطن بودی، از حال و هوا و حسش. والا حافظ جان، خب آب و هوای امی که آدم از طیاره پایین میشه در میدان، حس ایره آدم میکنه که اینی جایی که تو تامیشی از حس استی و حس دارایی مملکت برای خودت میکنی. چرا در اینجا آدم زاده شده، ما در کابل زاده شدیم، فکر میکنیم که اینجا دیگه وطن ماست و از خود ماست، حس غرور میکنه آدم واقعا در وطن. خب حالا آمدیم سر از این که چند عید تابال در خود اتریش بودی؟ اگر حساب کرده باشی دقیق، اگر نه حساب نکرده باشی خب میشه تخمینی بگویی. اینال اگر حساب از خورم بگو. و باز دیگه ای که عید در وطن مزه داد که در عید اینجا بودی، ایرم قصه بکو و یا در اونجا. من اونجا خب فکر نکنم، ولی میخوایم بفهم که چی باعث میشه که مثلا اونجا مزه نمیته اینجا مزه میته. درست حافظ جان، اول خو می موضوع که نماز عید است که ما مثلا در اینجا الحمدلله همراه تمام فامیل، پدر، برادرها همگی یک جای میریم نماز عید ادا میکنیم. این خودش یک جشن است برای ما الحمدلله که بسیار با شکوه میرن مسجد و عید مبارکی و دوستا و همگی را آدم میبینه. یک که در اونجا متاسفانه مسجدها از ما مثلا در اتریش مسجد ما قدر خورد است که ما نماز حافظ جان 6 بار میخوانیم.
نماز عید را ما 6 بار میخوانیم. و یعنی به نوبت کلگی استاد میشه که یک نماز باز دیگه که کلگی یعنی بخوانه. بله، به خاطر 5-6 نفر تعیین میکنیم قاری صاحبا و اینا را که یکشون نماز بتن، مثلا 200-200 نفر داخل مسجد جای میشه، نماز میخوانن، بعد از اونا میبرن از دروازه دیگه مردم داخل میشن که به می ترتیب که مشکلات جای است. متاسفانه ای یکی است که دیگه همچین چیزایی نیست. اگر مسجد اوجه مثلا کلان بسازن امکان داره نداره؟ بله مسجد شاید جنجال داشته باشه. نه، مشکلی است که موضوعات مالیش به خاطر مساجد دوجه کدام جای کمک نمیکنه. خود مردم باید امیال مساجد ما عقل عضویت داره. همگی ما هر کدام 20 یورو بر مسجدهای خود هر ماه تادیه میکنیم که اونمو مصارف مسجد را بپردازن. یعنی خود امی افغانای کسی که مسلمان است دیگه. همگی که افغانایی که جای هم است یا تن افغانای؟ عقل عضویت فقط افغان است، اما از اکثریت کشورهای افریقایی، عربی، سوریایی در نزدیکای مسجد ما هستن میان نماز ادا میکنن در 5 وقت. که فرقش گفتی نفیس جان، خب اینجا یک کلتور فرهنگ افغانی ما که هست که در حساب خصوصا در روزهای عید افغان‌ها الحمدلله همیشه میهمان نواز هستن، اما در روزهای عید دیگه دید و وادید همگی رخصتی عمومی در تمام کشور دیگه، همگی عید تجلیل میکنن، دید و بازدید همراه دوستا فامیلا. این یک کلتوری است که واقعا دیگه پیدا نمیشه در هیچ جای. بعض کسا بر من میگه که ما در کار و وظیفه اوجا وقتی که هم میریم نماز هم میخونیم باز دیگه میریم طرف کار و وظیفه ما. بله. تو نیست که مثلا مثل این جواره باشه. امیر میخواستم اشاره کنم، مثلا ما تقریبا پیشتر گفتین که چند عید اگر حساب بکنم، ما تقریبا 17 سال میشه در اوجا هستم. دو دفعه هر عید 2 دفعه حساب بکنیم تقریبا 34 عید ما در اوجا بودیم. یک عید من اولین عیدی است که من اینجا هستم. آمدیم رفتیم مگم در عید برابر نمیشه. نه متاسفانه عید برابر نشده. عید تو چند عید است؟ 2 عید نیست 10 عید است. عید واقعا خوشایند بود برای من، خصوصا عید قربان که خداوند قربانیارم قبول بکنه. دیگه این فقط در زبانم بود که میگفتم قربانی کردی یا نه؟ که ما به گوشت نریم ما آدم. نه ان شاء الله که هیچ مشکلی نیست. نگویی که خلاص شده ما یا دیر ما چون این 5 عید آمدیم دیگه. نه ان شاء الله که هیچ مشکل نیست. گاو گوسفند والا خب الحمدلله از ما حافظ جان ما 5 برادر هستیم دیگه، از دکتر صاحب رامکی شروع تا عبدالله جان رامکی که شما اسمشون گرفتین دیگه. همیشه باید 1 دانه گاو 2-3 دانه گوسفند باید بگیریم. تعداد ما الحمدلله زیاد است، همگی عروسی کردن دیگه، زن شوهر باید قربانی شوه. 3 نفر دستکای کلگی میچله. خدا را هزار بار شکر الحمدلله. احسان پروردگار تو زندگی های چی نداریم مگم احسان پروردگار شکر است. خدا قبول کنه. خدا قبول کنه. در خانه من بعد اول گزارشم گفتم در خانه هایی که به ماها 1 کیلو گوشت نیست در عید قربان بری که داخل گوشت است. داخل گوشت. این یک بهانه میشه که 4 تا مسکین و فقیر هم یک مستفید میشه. موضوعات اسلامی شما می است حافظ جان که ما خدا را هزار بار شکر که یک اول مسلمان هستیم و دوم همچون مراسمایی داریم از لحاظ دینی و از لحاظ کلتوری که در روزهای قربانی ما از فقرا باید برشان قربانی ها را تقسیم بکنیم. البته الحمدلله ما مسلمان هستیم، کوشش بکنیم که در غیر از قربانی و موضوعات هم بله قربانی خو یک نمادی است که ما را فقط اشاره به این میکنه که ما متوجه فقرا باشیم، اما ما کوشش بکنیم همیشه در فکر فقرا و متانای خود باشیم. یک نفر گفته بود که همین آدمی که رموز فام هم نبود دیگه هیچ به درد نمیخوره. یعنی یک کمک رموزی فهماندید که اینمی راه را بگی تنها بعید نه دیگه وقتا هم باید بکنی. اما تو میوه قربان سر ما گرفتم یک رقم ما هم که دمی گپ زدن داغ میم باز تا که مرکب کس نگویه که بیادر اونو دیدی رئیس ما خونو است رئیس ما رشاد جان باز مرا میگه که فکر طبیعی که یک دفعه داغ که می باز هیچ من نمیبینی که بیادر وقت تمام از وقت خلاص شده. داودریش هم تو میوه خشک میخرید سر خان بیادر والا این چیزا الحمدلله همگی چیزا مثل که پیشتر در اول اشاره کردم که افغانای ما الحمدلله کاسب کار شدن و فکر کنین که ما قبلا در تمام ویانا یک تا مغازه یا 2 تا مغازه بود مغازه افغانا. حالا الحمدلله اگر مبالغه نکنم بیشتر از 150-200 دانه مغازه خوراک فروشی افغاناست، بیشتر از 30 یا 40 دانه نانبایی افغانی است. یعنی بهترین نانای خاصه کابلی که تو که واقعا دیگه خوش آدم میاد در شهر ویانا پیدا میشه. این واقعا دیگه باز ما یک چیز دیگه میگم شیر مرغ جان آدم پیدا میشه دیگه. خلاص الحمدلله کل چیز حتی قصابی از افغانای ما، نانبایی ها، رستوران ها
تمام چیز الحمدلله دیگه در اوج هست، این امکانات هست. مگم این مزه حفیظ جان، مزه این ایده که این رقم امرای پیرانتنبان وطنی میشینه و آدم میره پیش دو، اینی نیست مگم. چرا که این نماز خواندن دیگه اکثریت میرن سر کار و اگر هم یک نفرم بتونه از کار رخصتی بگیره دیگه نفر در خانه نیست که پیش از او بری. مشکل دینی است حفیظ جان. اگر خودت هم رخصت بگیری پیش دیگه کس رفتن نمیشه. مثلا ما یک به حساب تجارت و دکانداری هستم، اینا کار آزاد دارم، میتونم که دکانم کارگرم بگوی باشم من خودم رخصت کنم. مگم کجا برم؟ اکثر دیگه دوستا داره همین خوب است که نرم. دیگه خب آدم میبینه که کس هم نیست، اما که میکنیم که تفلکا را به خاطر من 3 تا تفلک دارم دیگه، اونا رو میرم در خانه میبینم، یک عید مبارکی هم رایشان میکنم دیگه، پس میرم دکان خودم. یعنی عید دیگه تا آخر هفته یادم نره، تا آخر هفته که اولین هفته اگر عید در آخر هفته بیای خب نور علی نور کلی رخصت است، یک شنبه رخصتی است. اما اگر در وسط هفته به فیزیال طور میشه که ما دیگه منتظر میشیم که اولین یک شنبه که میاد اونم عید ماست. در اروپا به عموم میره یک چیز است. بسیار تشکر محمد جان، از دیدنت بسیار زیاد خوشحال شدم. عید است بیادر ما در خانه که در روزای عید میریم، باز میگم خانه رو بند نپرتیم تو کردکی بگیم، به خاطر که رفت آمد از گالما کردم ما کم اینجا بشینیم خود قصه کرده بریم میمونا بیای بازیش میمان خانه درست است، شاید دیگه خانه باشه، من نمیگم که نیست، اما باز اون خانه میمان خانه خاص است دیگه. سلامت باشین حفیظ جان. بسیار زیاد تشکر بیادر. گپ پیام گفتنی اگر مانده از طریق کمره تلویزیون آریانا و از طریق مایک تلویزیون آریانا و برادر کوچک تا نفیز امیری در خدمت هستیم. سلامت باشین حفیظ جان. ما شاید پیام کمک چیز بگویم، طولانی بگوییم با معذرت البته یک ساعت هستیم مشکل نه فقط این چیزایی است که مهم است حفیظ جان. چرا در لابلای صحبت ما آمد، اول ما برات گفتم ما یگان کارهای خیریه انجام میدیم. این کارهای خیریه ما طور است که ما کوشش میکنیم کسایی که در اوج هستن الحمدلله یکی از خوبیای وطندارای ما هستن این قلبکایشون برای مردم ما میتپه حفیظ جان. از خاطر ما همیشه کوشش میکنیم که برنامه خیریه را در اوجا در کشور اتریش افغانایی که در اوجا هستن پلان میکنیم که خصوصا در ماهای مبارک رمضان، در ماه مبارک رمضان ما همیشه پروگرام‌های خیریه داریم که همین دوستا جمع میشیم دیگه. همین سال که گذشت الحمدلله بیشتر از 300 فامیل ما هر روز نان خوش توزیع کردیم. البته نه فقط، اما یکی از کسایی هستم که ما ارگانیزین میکنیم دست به دست هم دست به دست هم میتیم. دوستایی که در اوجا زندگی میکنن از طریق کمره شما حتما یوتیوب کلگی میبینن در اتریش حفیظ جان خوب میفهمین که تو قلب کلگی باز دوست داریم دیگه. راستی اگر مرا میبینین اینجا باش کالمی یادم رفت یک مبالغه کنیم. من نمیخوایم حفیظ جانی رو براتون بگویم که شما اینجا پیشرویم هستین، دوستا حتما میفهمن. مسئله بوک نشه میگذره. نه حفیظ جان من میفهم شما شخصیت دارید. شوخی میکنم. عبدالله جان بر ما گفتن شما رو قلبا کلی دوست دارم. واقعا ما اما تو نه به خاطر از اینکه در پیشرویتان هستم ماله، اما تو قلبم دوست دارم به خاطر یک آدم خاکسار هستین در می کوچه و بازار و سرک که میرین، امو نحوه برخوردتان، صحبتتان، کلمات که همراه مردم میبینن که چقدر شما گفتی آلمانا هرسلیش هستین. هرسلیش یعنی که امو قلبی صحبت میکنین، از حال احوال هموطنا همگی ما را با خبر میکنین. کسایی که در اون طرف هستن دیگه شما جایتان بیخی در قلبای کلگی است حفیظ جان دیگه. ما بمی پیشتر گپم خطا نخوره به خاطر امو موضوعات خیریه. ایرم من فقط یک پیشنهاد برای کسایی که ما را میبینن کوشش بکنن که ما اینجا آمدم در وطن خب همیشه میایم، اما متاسفانه مشکلاتی که دیجا است حفیظ جان بسیار زیاد است. مردم ما مشکلات مالی بسیار زیاد دارن. کوشش بکنیم که دست به هم دست بدیم که تا بتونیم مشکل هم دیگر را کم بکنیم. اما یک پیشنهاد دارم که کوشش بکنیم که اینمی هر کار انجام بدیم که یک رقمک مفتخور آموخته نکنیم یکی دیگه خدا. امی کمک هم که میکنیم کار بکنیم که امو چی میگن اصطلاح است، اصطلاح آمیانه فیزون پیشتر گفتین که اصطلاح آمیانه ما خوب است که میگن از امو ماهیگیری رو برشون یاد بدیم. امی کمک رو که میکنیم بله که بس شکلش که خودشون بتونن خودکفا شون. سر پای خود استاد چون یک سرمایه باشه، یک کراچی باشه، یک دست فروشی کنه، یک دکان باشه، یک چیزی که از هم سرمایه هم تجارتای کوچک یعنی آموختن محمد جان به این معنا فقط که همیشه پول بدیم مصرفی. حالا ما خب یک کشور مصرفی هستیم ولی بریم کوشش کنیم که این میره از بین ببریم استا مصرفی نباشیم، درآمد باشه، کار باشه، بزنس کوچک یک آدم صاحب رزق روزی شه. بسیار تشکر.
هر وطندار ما که در بیرون از افغانستان زندگی میکنه اگر این چیز نشد یک بلست خیرش برای مردم برسه این یک برسه اونم کلان گپ است. کل ما شما دست به دست هم بتیم. مردم ما مشکلات اقتصادی دارن، انشالله که بخیر خوب شوه. عید است، ما نمیخوایم سر دیگه گپ بزنم، دیگه مشکل نیست محمد جان. فقط یک مکتب و پانتون و کار، این سه چیز جور شه. ما همیشه در گزارشم گفتیم، بازم میگم خدای امارات اسلامی رو توفیق بده که بخیر یک کمک یک تکانک بده. سو دیگه گپ اعلی است دیگه. چیز دیگه رو میگم افی جان، به می ارتباط که شما اشاره کردین، بر ما اکثر دوستا زنگ میزنن که بیادر رفتی چی گپ است، چطور است وطن؟ ما خو بر همگیشون میگم که وطن گل و گلزار است الحمدلله، امنیت است، همی سرکار الحمدلله بسیار خوب جور میکنن، کاروبارشون بسیار خوب است. همین چیز را که شما گفتین ما هم خواهش میکنم از تمام کسایی که این برنامه افیز جان همیشه از مسئولین میبینن لطف بکنن. همین موضوع دانش یک چیزی است که مملکت به اون نیاز داره و ما سطح دانش وطن خود خصوصا قشر مهم جامعه خود را که خواهرای ما هست اونا را باید برشان مهیا بسازن دیگه انشالله که دنیا گل گلزار میشه. بسیار تشکر. خوشحال شدم از دیدنت. ما هم رخصت میشیم، باز یک گلاس چای دیگه هم خاط خوردیم اگه اجازه باشه. ما بسیار زیاد خوشحال شدم که شما آمدین، لطف کردین، سلامت باشین. بسیار زیاد خوشحال شدم افیزان خان. با عزت باشی. هر وقت شما قابلی میتیمت، اگر نیک نامدی باز شوله میتیمت. تشکر. از وطن کل چیزش باور کنین مثل قابلی است. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. تشکر از شما هم که بیننده گزارش ما بودین. یک ذره زیاد قصه کردیم به خاطر از اینکه دیر وقت بعد محمد جان دیدیم. دومی که عید بود و دیگه گپای بسیار خوب دمی گپای محمد جان بود، اگه متوجه شده باشین. بسیار گپا را از طرف گفتن، بسیار گپ پیامای خوب دادن برای مردم ما و در پولش یک کمک بیادرتون هم گفت. معلوم نیست که کجا میریم، برای یک دفعه ببینیم که شیمه در دست پای ما هست یا نیست. اگه هفته زیاد گرم بود باز یک خدافزی خود کردیم، اگر نه یک جای دیگه هم فکر میکنیم راه دست نیستیم. میتونی رفته یا نه؟ کت موتر موترسکل بایسکل خصیص هستیم با شما. خب بالاخره که رسیدیم به پایان گزارش ویژه عید مبارک ما در روز پنجم عید کلان یا عید قربان. کمی اوکاسی را به بزرگواریتان ببخشید. انسان آری از سو خطا نیست. ما نهایت کوشش خودم میکنیم که برای شما تصویرهای خوب داشته باشیم، گپای خوب داشته باشیم. وطندارای ما که بیرون از افغانستان همیشه گزارش‌های ما را میبینن، اونا یک دقیقه یک فکرشان دیگه شود از با دیدن حال و هوای عید در وطن. ما هم نهایت کوشش خودم میکنیم که محتویات گزارش‌های ما خوب باشه، به دل شما باشه. بدون شک کسایی که بیرون از افغانستان زندگی میکنن اونا هم در روزهای عید خوش دارن که شهر بازار خدا ببینن، مردم خدا ببینن که چگونه از عید تجلیل میکنن. بر یک بار دیگه عیدتان مبارک باشه. کوشش کنین هر روز عید فکر کنین، محبت کنین، صمیمیت بکنین، یکی دیگه تان دوست داشته باشین. عمر در گذر است و قربانیایی که کردین خداوند قبول بگردانه. فردا روز ششم عید است. باز ببینیم که اگر حال و هوای عید بود بازم هم عید مبارکی و در خدمت شما خواهد بودیم. اگر نه که عید نبود دیگه باز به گزارش‌های عادی خود ادامه خواهد دادیم. اما برای فعلا برین دیگه از زندگیتان لذت ببریم. خداوند یار و نگهدار همه ما شما.